جو خرید طلای آب شده نگیرد. اگر آب شده میخوای بخری باید این نکات رو بدونی. نکته آخری هم که میگم خیلی خیلی مهمه. اول اینکه طلای آب شده ای رو که دریافت میکنی نگاه میکنی، اسم آزمایشگاهی که این آب شده رو بیرون داده باید خانه روش نوشته باشه. بعد باید کد انگ این طلای آب شده رو در سامانه ریگیری بزنی و اطلاعاتی که برات میاد با اسم آزمایشگاه یکی باشه. در مرحله بعدی میای فاکتورت رو نگاه میکنی، تمام اطلاعاتی که اونجا دیدی و تبدیلهاش به عیار 750 روی فاکتورت باید خوانا باشه. و در آخر مهمترین نکته، طلای شکن نباید بخری، باید از جای معتبر خرید کنی. و برای اینکه یه وقتی طلای شکن نخری که هیچ کاری نمیشه کرد، روی دست خودت میمونه، فقط برای من بنویس شکن، من اطلاعات کافی رو برات